تا حالا شده فایل صوتی داشته باشید که بخواید اون رو به یک زبان دیگه ترجمه و صوت ترجمه شده رو دانلود کنید؟ این نمونه رو گوش بدید. کانال تکسپارک رو توی یوتیوب سابسکرایب کنید. Subscribe to the TechSpark channel on YouTube. برای ترجمه صوت به زبان دلخواهتون با هوش مصنوعی وارد سایت huggingface.co بشید. بعد از وارد شدن به سایت روی بخش Spaces کلیک کنید. در صفحه جدید عبارت Seamless M40 رو جستجو کنید و بعد از اون روی گزینه‌ای که مربوط به فیسبوک کلیک کنید. حالا از بخش تسک نوع ترجمه رو مشخص کنید. برای مثال تبدیل صوت به صوت، صوت به متن و تبدیل متن به صوت که ما در اینجا حالت صوت به صوت رو انتخاب می‌کنیم. در بخش تارگت لنگویج مشخص کنید که صوت یا متنتون به چه زبانی ترجمه شه. اگر می‌خواید به فارسی ترجمه بشه، از انتهای لیست وسترن پرژین رو انتخاب کنید. اینجا ما می‌خوایم صوت به انگلیسی ترجمه بشه. پس انگلیش رو انتخاب می‌کنید. در بخش بعد میتونید با انتخاب گزینه مایکروفون صداتون رو ضبط کنید. اما اگر از قبل فایل صوتی آماده دارید، گزینه فایل رو انتخاب کنید تا فایلتون رو از طریق درگ کردن یا انتخاب آپلود کنید. بعد از اینکه فایلتون رو آپلود کردید، روی گزینه ترنسلیت کلیک کنید تا هوش مصنوعی شروع به کار کنه. بعد از تکمیل فرایند، میتونید فایل ترجمه شده رو گوش بدید و دانلود کنید. برای آپلود و یا ضبط دوباره فایل، روی علامت ضرب در کلیک کنید. اگر این ویدیو تونست براتون مفید باشه، ویدیو رو لایک کنید و تکسپارک رو در یوتیوب و آپارات دنبال کنید.